نخستین روز جرگه مشورتی حاشیه های تنش‌زا را نیز به همراه داشت. هنگامی که رئیس جمهور غنی درباره عملی ساختن پروژه های اقتصادی حرف زد، یکی از شرکت کنندگان جرگه او را دروغگو خطاب کرد. اما پس از اعتراض توسط محافظان، این گونه از جرگه بیرون ساخته شد. اندکی بعد بلقیس روشن، یکی از اعضای مجلس نمایندگان، اعتراض کرد و گفت که باج دادن به طالبان خیانت ملی است. اما با برخورد فیزیکی یکی دیگر از اعضای مجلس روبرو شد. خواهر گرامی، ما باجده نیستم، فیصله از شماست. فیصله از شماست. همکارایی تا قناعت بتیم. دورتر بود. بلقیس روشن ادعا می کند که توسط یک بانو لتکوب شده و محافظان ارد نیز او را از جرگه بیرون ساختند. باج دادن به طالب خیانت ملی است. و وقتی که حق صحبت ندادن، ما خودم بیرون می شدم. اما شما دیدین که بخش های امنیتیش بسیار وحشیانه حمله کردن، از پشت سر ما را تیله کرده که لتکوب کردن، مخصوصا او یک زن که امرایش بود. این دیگه برای یک حکومت بسیار شرم و ننگ است. اما خاموش ساختن اعتراض ها در جرگه با واکنش های همراه شده است. قابل پذیرش نیست و دقیقا زمینه محدود شدن صدای مخالف و معترض را سبب خواهد شد تا جلب اعتراضات گرفته شود. ریاست جمهوری در حالی که مخالفت با سخنان رئیس جمهور را حق هر شهروند می داند، اما می گوید که نباید این مخالفت ها سبب از هم پاشیدن یک چنین نشست بزرگ شود.